باید از چیزی کاست گر بخواهیم به چیزی بیفزاییم. در این کلید 3 دارایی هر انسان رو شرح میدم و میگم چطور میتونی بیشترش کنی. همچنین در آخر میگم ثروتمند واقعی کیه. پس سر نخو بگیر با من همراه باش، چون داریم میرسیم به گنج قارون. سلام زیرسی. من به خودم افتخار میکنم که در دوران تو زندگی میکنم. تعهد تو به ارتقای کیفیت زندگیت بی‌نظیره. لوژ حلقه‌داران در پلتفرم زیرسی از اول ماجرا قصد داشت نگاهش به فلسفه ارتقای کیفیت زندگی از سایرین متفاوت باشه. خب قطعاً که محتوا اصولی و تایید شده است، اما مدعی هستیم خلاقیت در نوع نگاهمون به توسعه کار و زندگی فردی نظیر نداره. به طور مثال 3 دارایی اصلی هر انسان رو بهش میپردازیم که کمتر جایی این گونه بهش پرداخته میشه. 3 ثروت یعنی زمان، پول، آگاهی رو بهتون یاد میدیم. اول از همه زمان رو میگم. دارایی مطلق توه و تنها داراییه که هیچ کس نمیتونه ازت بگیره یا روش مالیات بذاره یا بدزدتش یا مصادرهش کنه. اما متاسفانه باید بگم این هیچ کس شامل خود تو هم میشه. تو هم هیچ اختیاری در کنترل و حتی مدیریت که خیلی باب شده میگن مدیریت زمان نداری. زمان رو نمیشه مدیریت کرد، چون ما فقط چیزی رو میتونیم مدیریت کنیم که میتونیم اندازه گیری کنیم. ما نمیدونیم چقدر ازش داریم. پس درستش اینه که فعالیت ها در قالب زمان مدیریت بشه، حالا اونم نه زمان آینده یا حتی زمان حال، زمانی هم که گذشته که مطلقاً برای تو نیست دیگه، زمانیه که هیچ دسترسی بهش نداری و مطلقاً میتونی بگی من 20 و اندی سال زندگی کردم، فلان کارو کردم، فلان جا رفتم، اما حتی برای فردا میخوای برنامه بریزی. ته دلت میگی اگه شانس بیارم و بازم زمان داشته باشم. از کجا معلوم؟ پس بهتره که یک سوالو سرلوحه زندگیت کنی. چی کار کنم تا سرگذشت من جاودانه بشه؟ جواب یهودیان به این سوال اینه: حداقل یه درخت بکار، حداقل یه کتاب بنویس، حداقل یه پسر داشته باش. تشخیص درست و غلط پای خودته. من فقط نقل قول کردم. این فقط نقل قول بود. یک دارایی دیگه پوله که این روزا دارایی محبوب آدماست بیشتر از هر زمان دیگه‌ای، چون داشتنش به اندازه امروز حیاتی نبوده. فرض کن 1000 سال پیش عمدتاً آدم‌ها یه تیکه زمین داشتن که از پدرشون به ارث رسیده بود و خوراک و مایحتاج سالشون رو در اون کش می‌کردن. 6 7 تا گوسفند داشتن، 2 3 تا گاو داشتن، 10 20 تا مرغ و خروس داشتن که نیازشون به لبنیات و پروتئین تامین می‌کردن دیگه. حالا کمتر کسی میل به پول داشت اون زمان، چون تامین بود همه چی به هر حال. اما متاسفانه الان پول یعنی اکسیژن و از بعد پیدایش بازار انسان به سمتی سوق داده شده که همه چی پولی بشه. اینجوری که الانه. میدونی چطور؟ ساده است. کوچکترین بخش اقتصاد تراکنشه، یعنی در عوض پول خدمات، دارایی یا کالا دریافت میکنیم. خب اگه یک تفکر شکل بگیره که چطور من پول بیشتری در بیارم، به این جواب میرسیم که باید کمیت یا کیفیت کالا و خدمات یا دارایی که ارائه میدیم رو بالا ببریم و همین تفکر به جای رسیده که همه چی پولی شده. از اینم پولی تر میشه. حالا بماند این. خب چطور اینقدر خوب جواب داده؟ اینم ساده است. بشر همیشه پی سهولت بوده که از سهولت رفاه و امنیت حاصل میشه. به واسطه همین همه چی پولی شده تا انسان‌ها بتونن با به دست آوردن یک چیز بهترین رفاه و امنیت رو تجربه کنند. متوجه شدی؟ اگر نه دوباره پلی کن. حالا اگر بخوای با اخلاق اینو محکوم کنی، باید بگم بیهوده است، چون در نتیجه به عمل اومده دیگه. همه انسان‌های تاریخ هم توش نقش
که یکیه. چرا 500 تومن یکیش و اون یکی 20 میلیارده؟ جوابشو کامنت کن. بنابراین تا اینجا فهمیدیم قابل به دست آوردنه و میتونیم مدیریت کنیم و پول هم مثل زمان باید صرف بشه. بعض پولایی که داری باید کم بشه تا چیزی در عوضش به دست بیاری. حالا دارایی سوم یعنی آگاهی که تفاوت اصلی ما با موجودات دیگه است. آگاهی از پیرامون تأملات در زیستن، به وجود آمدن فلسفه خوب و بد و حتی آگاهی از مرگ. جالبه بدونی انسان تنها موجود زندگیه که در حین اینکه سعی و سالمه و زندگی براش لذت بخشه میدونه که روزی قرار بمیره. آگاهی کاملا اکتسابیه، یعنی میتونی کسب کنی اگه بری دنبالش، تحت کنترل و نامحدوده، برخلاف دو دارایی دیگه. آگاهی تو تموم نمیشه، هر جا خرجش کنی، هر چقدر خرجش کنی. خب حالا هر کدومو چطور افزایش بدیم؟ برای افزایش هر کدوم باید از دوتای دیگه خرج کنیم. پول بیشتر میخوای؟ زمان آگاهی خرج کن. چطور؟ هممون 24 ساعت زمان داریم در شبانه روز. چرا یکی بیشتر پول داره یکی کمتر؟ چون اونی که بیشتر پول داره از زمانش استفاده بهتری کرده. مثلا چی؟ زمان گذاشته که یاد بگیره یه نکاتی رو، بعد اون آگاهی رو هزینه کرده رو کسب و کارش. زمان بیشتر میخوای؟ پس حتما کارهایی هست که بقیه هم میتونن انجام بدن. پول خرج کن که اونا برات کار کنن. آگاهی خرج کن، مدیریتشون کن اونا رو. آگاهی میخوای؟ برو بهترین های هر حوزه رو که میخوای پیدا کن، پول خرج کن، آگاهیشو بخر. میبینی؟ همش داده ستده. بعد زمان خرج کن، آگاهیشو یاد بگیر و آگاهی تو خرج کن. میبینی؟ پیچیده است اما میفهمی چی میگم. خب مقایسه کنیم اینا رو. زمان نه به تو به ارث میرسه نه به من. نه میتونی به عمر خودت اضافه کنی، میتونی تایم پرتو با استخدام یکی خالی کنی ولی ببین، اما نمیتونی زمان کل زندگی تو افزایش بدی. مثلا نمیدونی که چقدر هست. از طرفی هم هر کاری کنی در حال خرج شدنه، یعنی زمانت میگذره. فرض کن بهت بگم 10 میلیارد تومان تو حسابته، هر چی بخوای میتونی بخری و خرج کنی، اما اگه بهش دست نزنی بازم خرج میشه خودش اتومات. خب قطعا دیگه اینجوری هممون بهترین استفاده رو از اون پوله میکنیم، از اون 10 میلیارد تومان. ولی راجع به زمان اینطوری نیستیم، مخصوصا ما جوونا. چرا؟ چون فکر میکنیم که داریم، فکر میکنیم زمان داریم. پولم میتونه به ارث برسه، هم قابل کسبه، ولی محدوده و در ازای هر چیزی کمتر میشه. آگاهی کاملا کسبیه، اصلا تموم نمیشه. بنابراین یه سوال پیش میاد که کدوم دارایی بهتره؟ عملا هیچ کدوم. عده‌ای آگاهی، عده‌ای پول، عده‌ای هم زمان رو ثروت واقعی میدونن و این اختلاف نظر از غنی بودن نشأت میگیره. اگر پول فراوان داشته باشی فکر میکنی زمان و آگاهی مهمه، اگر آگاهی فراوان داشته باشی هم همینطور، زمان فراوان هم داشته باشی همینطور. همه اینا فقط یه حسه بچه‌ها. حس میکنی آگاهی داری، حس میکنی زمان داری، حس میکنی پول داری. در نتیجه ثروتمند واقعی کسیه که واقعا حس کنه، به اندازه کافی داره و از کسی هم عقب نیست. و حالا رسیدیم به اونجا که بگم ازت میخوام که چنل رو سابسکرایب کنی. میدونم درخواست تکراریه، اما هرچی بیشتر سابسکرایب کنی ما میتونیم به زیرسی‌های بیشتری کمک کنیم. قدرتو بدون. چاو چاو.